عکس بگیرم براتون. نه سخت میشم گرم میکنم، بیقرار میشم، سوزم میخورم، واسهتون درد میکنم من با مثلا چه میدونم شاید مثلا چه میدونم
تاکسی بگیرم براتون. سری چاپ مونه. شوف خورد اشکال نداره. چی؟ 40 دقیقه قرار سیگار میخوام تر کنم، نه سخت میشم گرم میکنم، بیقرار میشم سوزم میخورم، قطعتون درد میکنم، من با خودم پنام
یه وری میره خوشینه هر کی باشه وری میره اینقدر جان دیگه دستم کنه رو بازی کردش برم
با هیلش کن بای کیم